داستان خر دردمند و گرگ نعلبند. روزی بود و روزگاری بود. یک روز یک مرد روستایی یک کوله بار روی خرش گذاشت و خودش هم سوار شد تا به شهر برود. خر پیر و ناتوان بود و راه دور و ناهموار. در صحرا پای خر به سوراخی رفت و به زمین غلتید. بعد از اینکه روستایی به زور خر را از زمین بلند کرد، معلوم شد پای خر شکسته و دیگر نمیتواند راه برود. مرد روستایی کوله بار را به دوش گرفت و خر پاشکسته را در بیابان ول کرد و رفت. خر بدبخت در صحرا مانده بود و با خود فکر می‌کرد یک عمر برای این بی‌انصاف‌ها بار کشیدم و حالا که پیر و درمند شدم مرا به گرگ بیابان میسپارند و میروند. خر با حسرت به هر طرف نگاه می‌کرد و دید که راستی از دور یک گرگ را می‌بیند. گرگ درنده همین که خر را در صحرا افتاده دید خوشحال شد و فریادی از شادی کشید و شروع کرد به پیش آمدن تا خر را از هم بدرد و بخورد. خر با خود فکر کرد اگر می توانستم راه بروم و کوششی به کار می بردم شاید زورم به گرگ می رسید و حالا هم نباید ناامید باشم و خودم را تسلیم گرگ کنم. پای شکسته مهم نیست تا وقتی که مغز کار می کند برای هر گرفتاری چاره‌ای پیدا می شود. نقشه‌اش را کشید، به زحمت از جای خود برخاست و ایستاد، اما نمی توانست قدم از قدم بردارد. همین که گرگ به او نزدیک شد خر گفت ای سالار درندگان سلام. گرگ از رفتار خر تعجب کرد و گفت سلام، چرا اینجا خوابیدی؟ خر گفت نخوابیده بودم بلکه افتاده بودم، بیمار و درمندم و حالا هم نمیتوانم از جایم تکان بخورم. این را میگویم که بدانی هیچ کاری از دستم بر نمی آید، نه فرار و نه دعوا، و درست و حسابی در اختیار تو هستم، ولی پیش از مرگم یک خواهش از تو دارم. گرگ پرسید خواهش؟ چه خواهشی؟ خر گفت ببین ای گرگ عزیز، درست است که من خرم، ولی خر هم تا جان دارد جانش شیرین است، همانطور که جان آدم برای خودش شیرین است. البته مرگ من خیلی نزدیک است و گوشت من هم قسمت توست. میبینی که در این بیابان دیگر هیچ کس نیست. من هم راضیم نوش جانت و حلالت باشد، ولی خواهشم این است که کمی لطف و مرحمت داشته باشی و تا وقتی که هوش و حواس من به جاست و بیحال نشدم در خوردن من عجله نکنی و بی خودی و بی جهت گناه کشتن مرا به گردن نگیری، چرا که اکنون دست و پای من دارد میلرزد و زورکی خودم را نگه داشتم و تا چند لحظه دیگر خودم از دنیا میروم. در عوض من هم یک خوبی به تو میکنم و چیزی را که نمیدانی و خبر نداری به تو میدهم که با آن بتوانی 100 تا خر دیگر هم بخوری. گرگ گفت خواهشت را قبول میکنم، ولی آن چیزی که تو میگویی کجاست؟ خر را با پول میخرند نه با حرف. خر گفت صحیح است، من هم طلای خالص به تو میدهم. خوب گوش کن. صاحب من یک شخص ثروتمند است و آنقدر طلا و نقره دارد که نپرس، و چون من در نظرش خیلی عزیز بودم برای من بهترین زندگی را درست کرده بود. آخر مرا با سنگ مرمر ساخته بود، طویلم را با آجر کاشی فرش می‌کرد و پالان مرا از مخمل و حریر می‌دوخت. به جای کاه و جو همیشه نقل و نبات به من میداد. گوشت من هم خیلی شیرین است، حالا می‌خوری و می‌بینی. آن وقت چون خیلی خاطرم عزیز بود همیشه نعل‌های دست و پای مرا هم از طلای خالص می‌ساخت و امروز تنها و بی اجازه به گردش آمده بودم که پای من شکست. حالا که گذشت، ولی من خیلی خر ناز و پرورده‌ای هستم و نعل‌های دست و پای من از طلاست و تو که گرگ خوبی هستی می توانی این نعل‌ها را از دست و پایم بکنی و با آن 100 تا خر بخری. بیا نگاه کن، ببین چه نعل‌های پر قیمتی دارم. همانطور که دیگران به طمع مال و ثروت گرفتار میشوند، گرگ هم به طمع افتاد و رفت تا نعل خر را تماشا کند. اما همین که به پای خر نزدیک شد، خر وقت را غنیمت شمرد و با همه زوری که داشت لگد محکمی به پوزه گرگ زد و دندانهایش را در دهانش ریخت و دستش را هم شکست. گرگ از ترس و درد فریاد کشید و گفت عجب خری هستی. خر گفت عجب که ندارد، ولی میبینی که هر دیوانه‌ای در کار خودش هوشیار است. تا تو باشی دیگر هوس گوشت خر نکنی. گرگ شکست خورده ناله کنان و لنگان از آنجا فرار میکرد. در راه روباه به او برخورد و با دیدن دست شکسته و پوزه خونین گرگ از او پرسید ای سرور عزیز، این چه حال است؟ دست و صورتت چه شده؟ شکارچی تیرانداز کجا بود؟ گرگ گفت شکارچی تیرانداز نبود، من این بلا را خودم بر سر خودم آوردم. روباه گفت خودت؟ چطور؟ مگر چه کار کردی؟ گرگ گفت هیچی، آمدم شغلم را تغییر بدهم و این طور شد. کار من سلاخی و قصابی بود، زرگری و آهنگری بلد نبودم، ولی امروز رفتم نعلبندی کنم. بله دوستان،